وقتی حس انتقام را از خانه دل بیرون کنید، عشق به داخل خانه پا می‌نهد. یکی از بزرگترین موانع در راه توانگری نگه داشتن خشم، کینه و نفرت در دله. توانگری نمیتونه در قلبی که به این احساسات آلوده شده وارد بشه. در دل نگه داشتن این گونه احساسات تنها به خود فرد لطمه میزنه و سد راه توانگری میشه. باید تمام کسانی رو که در زندگی به شما بد کردند ببخشید. از همه مهمتر باید خودتون رو ببخشید. اگر نتونید خودتون رو ببخشید، نمیتونید پذیرای فراوانی باشید.